جلسه پیش رسیدیم به اینجا که توی مسائلی که ما مختصات شعاعی داریم، موقعی که میخواییم از فرض کنید عایق استفاده بکنیم برای اینکه میزان انتقال حرارتمون رو کم بکنیم، اتفاقی که میفته اینه که ترمی که مقاومت کاندکشن رو نشون میده با اضافه کردن عایق شروع میکنه به افزایش پیدا کردن، مقاومتمون زیاد میشه، ولی ترمی که کانوکشن رو برامون مشخص میکنه به خاطر اینکه وقتی ما عایق میکنیم اولا سطح انتقال حرارت به سمت محیط بیرون رو زیاد میکنیم، این ترم شروع به کاهش پیدا میکنه. بنابراین ما انتظار داریم یه مقدار اپتیموم این وسط وجود داشته باشه. میخوایم ببینیم که چجوریه قضیه. خب برای این کار ما R1 رو ثابت فرض میکنیم، یعنی فرض میکنم که خود اون لولمون قطرش تغییر نمیکنه، ولی میخوام ببینیم میزان عایق بهینمون چقدره. بنابراین شروع میکنیم روی R2 بهینه سازی کردن. طبیعتاً باید مشتق مقاومت رو نسبت به R2 صفر قرار بدیم. اگه این مشتقی رو انجام بدین دیگه من انجامش نمیدم، R2 مون میشه K تقسیم بر H. یعنی توی یه همچین R2 ما یه مقدار بهینه ای داریم. برای اینکه مطمئن بشیم در واقع این مقدارمون مقاومت رو مینیمم میکنه، یعنی تا یه جایی که من عایق رو شروع میکنم زیاد کردن، آروم آروم مقاومت کم میشه، از یه جایی به بعد مقاومت شروع میکنه زیاد شدن. برای اینکه مطمئن باشیم مشتق دومش هم باید حساب بکنیم. بدی R2 توی R2 مساوی با K تقسیم بر H، این رو هم باید حساب بکنیم. اگه این رو حسابش بکنیم تهش میبینیم که این مشتقه بزرگتر از صفره. بنابراین نقطه ما نقطه مینیمومه. یعنی اگه ما این بغل میکشم، اگه ما آر تی رو نسبت به آر دو بکشیم، اولش که آر دو صفره یعنی هیچ عایقی نداریم، ما یه مقاومتی داریم. خب به تدریج که این آره رو شروع می‌کنیم زیاد کردن، یعنی عایقمون رو افزایش میدیم، مقاومت شروع می‌کنه به کم شدن. به خاطر اینکه تو اون مراحل ابتدایی اون مقاومتی که مقاومت کاندکشنی که عایق برای ما ایجاد می‌کنه کمتر از اون مقدار کاهش مقاومتی که به خاطر افزایش سطح برای ما به وجود میاد. یعنی تو اون ابتدای عایق کردن من اون نوارهای اولیه عایق رو که میپیچم یه مقدار کاندکشن رو کم میکنم، ولی افزایشی که تو کانوکشن دارم غالبه، برای مقاومت کلیم شروع میکنه به کم شدن و از اینجا شروع میکنه به زیاد شدن. این مقدار همون K تقسیم بر Hیه که راجع بهش صحبت کرد. تو خالی این لوله است، میله که نیست. میله که اصلا صحبت کردیم جلسه پیش، اصلا ما نمیتونیم توضیح دما داشته باشیم. خب ما یه لوله داریم، اون تا ضخامت لوله رو من صفر در نظر گرفتم، یعنی فرض کردم لولم زیاد ضخامت نداره. خیلی هم فرق نمیکنه اگه من برای اینم یه ضخامتی در نظر بگیرم، یعنی اینو اینجوری در نظر بگیریم، بازم تفاوت زیادی تو مسئلمون به دست نمیاد. برای اینکه اصولا مقاومتی که بدنه فلزی یه لوله داره نسبت به مقاومتی که عایقش داره مقدار کمیه، برای این قابل صرف نظر کردنه. یا تو این مسئلهی که داریم بررسی میکنیم ما میذاریمش کنار. جان در نظر نمیگیریم، مثلا نمیتونیم نماش هست میشه ثابت میشه خود به خود ثابت. یعنی یه میله اگر ما مثلمون استدی استیت باشه و تولید حرارت داخلی نداشته باشیم اصلا نمیتونه توش توزیع دما وجود داشته باشه. اصلا چه طور در نظر گرفتی؟ چون که یه بالاخره من یه دمای داخلی برای آیرون در نظر گرفتم، میشه خب دمای هم میله توپر باشه. نه دیگه، اگه شما اینو توپر در نظر بگیرید تو حالت استدی استیت دمای عایقتون هم میشه دمای هم، کلش یه دما میشه دیگه. درست؟ بازم فرقی نمیکنه.
فقط من یه چیزی رو نگاه کنم اشتباه نکرده باشم. نه درست. خیلی خوب. حالا یه سوالی. ببینیم این کی به روی اچی که تو تئوری ما به دست آوردیم به عنوان آردویی که بهینه است، وقتی میگه ببخشید آردویی که در واقع مینیمم مقاومت رو برای من ایجاد میکنه، یعنی موقعی که من میخوام عایق کنم حتما باید میزان عایق کردن به اندازه‌ای باشه که ما آردومون از این مقدار کابروی اچ بیشتر بشه. ببینیم حدود این عدد چقدره. پس راجع به این آردوی بالا اسمشو میذارم بحرانی، زخامت قطر بحرانی یا شعاع بحرانی، یعنی شعاعی که ما حتما باید میزان عایقمون از این مقدار بیشتر باشه. ببینیم اون حدوداً چقدره. خب کی اگه یادمون باشه اوردرش یه چیزی حدود برای عایق‌ها یه چیزی حدود 0.01 تا 0.1 بود، این حدودها بود درست؟ من بدترین حالت رو در نظر میگیرم، یعنی بیشترین مقدار کی رو برای عایق در نظر میگیرم، میگیرم 0.1. اچ حدودش چقدره؟ شما بگین. مینیمم اچی که داریم چقدره؟ نچرال کانوکشن. یک معمولا اتفاق نمیافته. یه سری یه حدودایی دادیم. 10 معمولا پایین تر نمیاد. اچ یک خیلی اچ پایینیه. ما امکان نداره بتونیم اچ هولوژی 1 نگه داریم. دیگه در پایین ترین اچ این حدود 10. میشه چقدر؟ 0.01. یعنی 0.01 متر یا 0.01 سانتی متر. یعنی عملا اگر من با بدترین عایق موجود شروع کنم این عایق کردن و اچمونم پایین ترین مقدار باشه، بازم این شعاع بحرانیمون میشه 1 سانت. یعنی از 1 سانت من بیشتر که این عایقش بکنم دیگه میفتم تو محدوده‌ای که آر به تدریج شروع میکنه به زیاد شدن. حالا اگه کیمون پایین تر بیاد، یعنی عایق بهتری استفاده بکنیم، این شعاع بحرانی هم شروع میکنه به کم شدن. اگه اچمون زیاد بشه، یعنی ما به جای نچرال کانوکشن فورس کانوکشن داشته باشیم، باز آر بحرانیمون شروع میکنه به کم شدن. پس عملاً این شعاع بحرانی که ما در تئوری به دست آوردیم تو واقعیت خیلی اتفاق نمیافته، چون تو بهترین شرط توی بدترین شرایط این شعاع بحرانی هولوش 1 سانتی متره. یعنی ما کفایت میکنه شعاع خود لولمون 1 سانت باشه، یعنی خود قطر لولمون 2 سانت باشه، که عملاً در عمل همچین اتفاقی نمیافته. بنابراین با اینکه شعاع بحرانی از نظر تئوری چیز جذابیه، یعنی یه فیزیک رو برای ما نشون میده، ولی در عمل شعاع بحرانی هیچ‌وقت اتفاق نمیافته. یعنی شما هر لوله‌ای رو که عایق بکنید بلافاصله آره شروع میکنه به زیاد شدن. اینکه جلسات پیش صحبت کردم خوب ما اوردر داشته باشیم، مقدار داشته باشیم از پارامترها، مثلا یه مثالش اینجاست. حس اولیه ما اینه که خب ما از تئوری رفتیم رسیدیم به اینکه یه شعاع بحرانی داریم، پس من مثلا اگه بهم یه لوله دادن گفتن عایقش کن، من باید بشنم شعاع بحرانی براش حساب کنم، ولی در عمل این اتفاق نمیفته، برای که اینقدر این شعاع بحرانی توی مسئله واقعی، توی مسئله ای که کی عایق باشه، خب اینقدر این شعاع بحرانی عدد پایینیه که عملا من وقتی شروع میکنم به عایق کردن حتما توی این محدوده قرار میگیرم. و من وقتی عایق میکنی همیشه آرمون شروع میکنه به زیاد شدن. این که ما بدونیم یه چیزایی که تو تئوری هست تو عمل ممکنه که اصلا اتفاق نیفته، من جمله مثالی که الان زدیم معلومه؟ خیلی خوب. بعد گفتم حالت بحرانیه.
بهتره اینجوری بگم. یعنی در واقع تو اون حالت ما آرمون میشه مینیمم که برای ما بحرانی حساب میشه. بهتر بود میگفتم اکسترموم، نه نباید میگفتم بهینه. اکسترمومه که بدترین حالته، بحرانی ترین حالت ماست. خب شبیه همین صحبتی که داشتیم برای مختصات کروی هم صادقه. معادله انرژی رو اگه تو مختصات کروی نگاه بکنیم برای جریان استدی استیت بدون تولید حرارت داخلی میشه این. اینم ضریب به کیش. خب مجدداً یه کره توخالی در نظر میگیریم. صحبتمون خیلی شبیه صحبتهایی که در مورد مختصات استوانه‌ای داشتیم. انتقال حرارت رو فقط در راستای شعاعی فرض میکنیم، یعنی دیگه در راستای دوتا تتا و فی فرض میکنیم، هیچ انتقال حرارتی وجود نداره. برخلاف مختصات استوانه‌ای که ما اگه طول لولمون کوتاه باشه ممکنه انتقال حرارت محوری هم داشته باشیم، توی مختصات کروی ما معمولا فرض انتقال حرارت شعاعی کاملا برامون صادق هست. حالا استثناء داره، جلوتر راجع بهش صحبت میکنیم، ولی فرض معقولی هست. برای اینکه کارمون راحت بشه شرایط مرزی رو دما ثابت در نظر میگیریم و مسئله رو حل میکنیم. توی این حالت توزیع دماییمون میشه این. بذارید من یه بار اول مشتقش رو بگیرم. خب این هم میشه صفر، کش هز میشه دیگه، مهم نیست چون که ایمون ثابته. خب این میشه توضیح دمان، درسته دیگه. این آردومون که میاد این طرف تقسیم میشه، میشه 3-1 تقسیم بر آر، درست. خیلی خب دوتا شرایط مرزیمون هم اعمال میکنیم، یعنی میگیم توی آر مساوی با آر یک داریم تی مساوی با تی یک، تو آر مساوی آر دو هم تی مساوی با تی دو. اگه این دوتا شرط مرزی رو اعمال بکنیم که دیگه خودتون لطفا اعمال کنید، تیمون میشه این. تیمون میشه این. جای اپام دارین ها چه؟ یه هست بپرسین ها؟ خب تی که به دست اومد از روش میتونیم نرخ انتقال حرارت رو هم به دست بیاریم. بنابراین کیومونم میشه منفی کی ای دی تی به دی آر، و اگه مشتق بگیرم میشه این تقسیم بر یک تقسیم بر آر یک منهای یک تقسیم بر آر دو در تی یک منهای تی دو. باز تاکید میکنم توی مختصات شعاعی یعنی استوانه کروی ما بیشتر با خود نرخ انتقال حرارت کار میکنیم، با شار کار نمیکنیم، چون طبیعتاً مساحتمون عوض میشه، شارمون تغییر میکنه. تو مختصات کارتزیان ما بیشتر با شار کار میکنیم چون راحت تره، مساحتمون ثابته دیگه، تو محاسباتمون معمولاً حذفش میکنیم. بابا اینو تو ذهنتون داشته باشین. خب چیزی که حالا برامون مهمه نرخ انتقال حرارت مجدداً متناسب با اختلاف دما
یا همون پتانسیل انتقال حرارت. بنابراین ما مجدداً میتونیم از مفهوم مقاومت حرارتی استفاده بکنیم. این ترم برای ما میشه معکوس مقاومت حرارتی. پس برای مختصات کروی هم ما یه آر میتونیم تعریف بکنیم به صورت یک تقسیم بر آر یک منهای یک تقسیم بر آر دو روی چهار تا پی کی. و همه داستان هایی که قبلا در مورد مختصات کارتزیان داشتیم، میومدیم لایه لایه اگه بود مقاومت های سری همدیگر رو میکشیدیم، دقیقا در مورد مختصات کروی هم صادقه. پس جنبندی مونیم میشه که ما هر مختصاتی داشته باشیم به شرط اینکه مسئله استدی استیت باشه، تولید حرارت داخلی نداشته باشیم، همیشه نرخ انتقال حرارت متناسب با اختلاف دماست. بنابراین ما میتونیم یه مقاومت حرارتی تعریف بکنیم، مسائل رو راحت تر حل بکنیم. مفهومه؟ سوالی نیست؟ خیلی خوب. در مورد مختصات کروی هم شبیه مختصات استوانه ای، اگه ما آر یک رو صفر بکنیم دوباره توزیع دماییمون ثابت میشه، یعنی برامون وقتی به صورت استدی استیت در بیاد حتما دماش همه جا یکسانه. اینا رو دیگه تکرار نمی کنم به خاطر اینکه مشابه دقیقا مختصات استوانه ای هست. و دوباره یه ضخامت بحرانی داریم که اون ضخامت بحرانی تو عمل اتفاق نمیفته. هر دو اینا به خاطر اینکه مختصاتمون شعاعیه، یعنی من شعاعی که زیاد میکنم از یه طرف کاندکشن هم کم میشه، از اون طرف کانوکشن هم زیاد میشه. خب یه مثال حل کنیم ببینیم که چجوری ازش باید استفاده کرد. بعضی وقتا ما توی صنایع مختلف برای اینکه بتونیم به طور موقتی دما رو بیاریم پایین، به جای اینکه بیایم و از سیکل‌های تبرید استفاده بکنیم، میایم از
گازهای مایع شده استفاده میکنیم. مثلا فرض کنید اگه ما داخل یه پروسه‌ای فرض کنید بخوایم دما رو بیاریم پایین تا فرضاً منفی 100 درجه، منفی 150 درجه سانتیگراد، اگه من بخوام یه سیکل تبرید بذارم و این کارو بکنم هزینه خیلی زیادی برای ما داره. بنابراین میایم از گازهایی که قبلاً توی کارخونه های مایه سازی گاز مایه شده استفاده میکنیم. مثلا فرض کنید مایه نیتروژن رو میریزیم رو اون جایی که میخوایم دماش بیاد پایین، نیتروژن تبخیر میشه، دما رو میاره پایین. پس بنابراین ما یه سری پلنت ها داریم، بهشون میگیم پلنت های در واقع مایه سازی گاز، که هدفش اینه گازهای مثل نیتروژن، مثل هیدروژن، اکسیژن، اینا رو بتونه مایه بکنه و توی جای مختلف استفاده بشه. برای اینکه اینا رو نگهداری بکنن ما احتیاج به یه سری مخازن داریم. فرض کنید ما یه مخزن کروی داریم، شعاع داخلیش نیم متره و اومدیم با یه اینچ عایق هم اینو عایقش کردیم، تقریبا 2.5 سانت. چون دمای نیتروژن خیلی پایینه، 77 کلوینه، مثلا یه چیزی هولوش منفی 180 درجه سانتیگراد، جنس عایقی که استفاده می‌کنیم عایق خاصه. قبلا صحبت کردم اوردر عایقایی که اوردر کی عایقایی که ما تو صنایع معمولا استفاده میکنیم 1/100، مثلا 400، 300، 500 تو این حدوده. این اوردرش 1000، بنابراین یه عایق خاصه، کیش خیلی پایینه، برای اینکه طبیعتا بتونه مقدار انتقال حرارت ما رو جلوش رو بگیره. داخل این فرض میکنم کلا پر از نیتروژن مایع است. خب اینو ما میخوایم نگهداری بکنیم. اتفاقی که میفته اینه که به خاطر انتقال حرارتی که به محیط بیرون داریم، حالا ما فقط فعلا فرض میکنیم کانوکشنه، ولی طبیعتا میتونه ریدییشن هم باشه، به تدریج شروع میکنه بخشی از این نیتروژن مایع تبخیر شدن. اگه ما اجازه ندیم این نیتروژنی که تبخیر میشه از مخزن خارج بشه، فشار مخزن رو میبره بالا. پس مخزن باید یه شیره خروجی داشته باشه که بخشی از این بخاره رو بتونه خارج کنه برای اینکه جلوی افزایش فشار رو بگیره. خب ما می‌خوایم ببینیم تحت این شرایطی که وجود داره برای یه مخزن نیم متری که من با یه اینچ عایقش کردم و تو جریان هوای محیط بیرون قرار داره که دماش تقریبا 30 درجه سانتیگراده و اچمون هم 20 وات بر متر کلوینه، می‌خوایم ببینیم چقدر از اون بالا بخار باید خارج بشه. یعنی این شیره رو من باید چجوری چیزش بکنم، طراحیش بکنم. قدم اول اینه که ببینم چقدر نیتروژن بخار میشه دیگه. میخوایم ببینیم تو این مسئله چه میزان ما تبخیر نیتروژن داریم. خواص نیتروژنم HFG و روشو میدونم چقدر. یه مسئله کاملا انتقال حرارتی. خب فرض میکنم اولا مسئلم استدی استیت، ثانیاً از اثرات تشعشع خورشید هم صرف نظر میکنم، و مورد سومم اینه که مسئله رو یه بعدی حل میکنم. آیا مسئله واقعا یه بعدیه؟ نه، واقعا یه بعدی نیست، برای اینکه زیر این که پایش قرار داره مثلا تشعشع خورشید به نصفه پایینی نمیرسه، یا جریان باد بالای مخزن قوی تر از پایین مخزنه. ولی اگه از اول بخوام همه این سختی ها رو وارد بکنم، من نباید اصلا مسئله ما حل بکنم، باید بذارم کنار. پس تو پله اول واسه که بتونیم یه تحلیل اولیه‌ای داشته باشیم اینو در نظر نمیگیرم، فرض میکنم کلن کرم متقارنه، در نتیجه فقط در راستای شعاعی انتقال حرارت داریم. پس میام مدار معادلش رو رسم میکنم. این دمای داخلیمون، حالا اسم دمای داخلی میذارم TI. یه مقاومت داریم، مقاومت کانداکشن خود عایق که بود یه مقاومت هم داریم، مقاومت کانوکشن محیط بیرونیمون. و میرسه به تیه بی نهایت. اینم اسمشو میذارم R1، اینم اسمشو میذارم R2. خب پس مجموعه اینا میشه دمای تیه آیمون
یه مقاومت کل و دمای تی بی نهایت. جداره و عایق با هم دیگه سریه، پس آر تی کلیمون می شود دو. همه مقادیر برامون مشخصه، میتونم آر دو رو حساب بکنم، مساوی میشه با یک تقسیم بر نیم به علاوه یک تقسیم بر صفر پنج دو پنج نه تقسیم بر چهار تا پی ضرب در صفر ممیز دو صفر 17 به علاوه یک تقسیم بر 20 ضرب در 4 تا پی ضرب در 0 مایت 525 به توان 2 و مقدار آر به دست میاد. جان فشار شکن نیست، شیر تخلیه است. یا به طور معمولا به صورت پریودیک باید بازش بکنیم، مثلا تو روز اینو یک کم بازش بکنیم که بره بیرون. خب باز بشه. خب این که مهم نیست. ببین شما این شیر رو که میخواید طراحی بکنید دو تا پارامتر داری، یکی به قول شما این فشار است. خب که اینکه این فشار چقدر باشه بستگی داره به اینکه شما پوستتون رو چقدر دارید محکم می‌سازید، درست؟ نکته دوم اینه که خب حالا گیریم این فشار باز شد، یه دبی بعد از این رد شه دیگه، اون دبی چقدره؟ درست؟ برای اون دبی ما اینو احتیاج داریم، درست؟ طبیعتاً فشارم بله مهمه، من تو اون فشار کاملا بستگی داره به اینکه شما مخزن رو چقدر داری محکم می‌سازید. جان میگیره من تو بخوام همه اینا رو بیاریم. البته یه نکته در نظر داشته باشین، شیره انقدر الان جلوتر میبینیم دبیمون خیلی کمه، خب دنج شیره انقدر سایزی نداره که اگه شما این تیکه رو برش دادید شیر گذاشتین مقدار انتقال هرتی که از اینجا اتفاق میفته خیلی زیاد نیست. ولی چرا اگه بخوایم همه این پارامترها رو بگیریم در نظر باید بگیریمش. حالا میگم اصلا این شیره که هیچی، اولین قدم اینه که ما اصلا تشعشع رو گذاشتیم کنار، سایه بودن این زیر رو گذاشتیم کنار، یه ساده سازی اولیه است. قطعا انتظار نداریم این حل به ما یه جواب 100% دقیق بده، ولی یه اوردر به همون میده. الان بریم جلوتر میبینیم مثلا حدود چقدر در میاد. خب حالا که آر به دست اومد میتونم مقدار انتقال حرارت کلی رو هم به دست بیارم. کیو کلمون میشه تی بی نهایت منهای تی آی تقسیم بر آر تی میشه 300 منهای 77 تقسیم بر آر تی و میشه 13.1 وات. یعنی ما کل انتقال حرارتی که به صورت استدی استیت از بدنمون داره خارج میشه 13.1 وات خواهد. کیومون میشه ام دات اچ اف جی و بنابراین 13.1 میشه ام دات ضرب در 2 ضرب در 10 به توان 5 و از روی این ام داتمون میشه 6.5 ضرب در 10 به توان منفی 5 کیلوگرم بر ثانیه. از این باید دبی خارج بشه. در نتیجه اصلا ما احتیاجی نداریم که شیرمون به صورت استدی استیت کار بکنه چون دبیمون خیلی مقدار پایینیه، ولی
یه پریود به پریودی من باید اجازه بدم یه بخشی از این گاز خارج بشه. حالا اینکه اون پریود چقدر باشه به قول دوستتون کاملا بستگی داره به اینکه من چه میزان فشار مجازی رو داخل این مخزن در نظر میگیرم. مثلا یه مقدار فشار مجازی رو در نظر میگیریم، به اون فشار که رسید شیر باید باز بشه، ولی چقدر باید ازش خارج بشه بستگی به این دبیه داره. آره تو این مسئله چگالی احتیاج نیست. اگر میخواستم بر حسب دبی حجمی در بیارم اون وقت چگالی را احتیاج داشت. یکم مسئله رو شروع میکنیم به سخت‌تر کردن. تولید حرارت داخلی رو به مسئله اضافه میکنیم. فرض میکنم کماکان مسئله مون یک بودیه و استدی استیت هم هست، ولی تولید حرارت داخلی داریم. باز مسئله رو از حالت کارتزیان شروع میکنیم، بعد میریم سراغ مختصات های شعاعی. با توجه به معادله انرژی که قبلا داشتیم، اون چیزی که باید حل بشه توی مختصات کارتزیان میشه این. انتقال حرارت یک بعدیه، کماکان هم استدی استیته، ولی یه ترم اضافه‌ای خواهیم داشت. اگه دوبارم ازش مشتق بگیرم میشه یه معادله درجه دوم. دو تا باندری کاندیشن احتیاج داریم برای اینکه مسئله‌مون رو بتونیم یونیک تعریف بکنیم. یه دیوار در نظر میگیریم یک طرف دماش T2، یه طرف دماش T1. به یه دلیلی که چند دقیقه بعد راجع بهش صحبت میکنیم، محور مختصات رو میذارم وسط دیوار، اینجا نمیذاریم. ایکس رو میذارم اینجا. فرق زیادی نمیکنه هاش، چون تش باید شما معادله دیفرانسیل حل بکنیم. منتها مسئله جلوتر یه ذره به دردمون میخوره این کار. این طرف رو میذارم L، اینم میذارم L، یعنی یه ضخامت 2L در نظر میگیریم. مسئله رو داریم سعی میکنیم متقارنش کنیم و به مبنایش ضرایب 3-1-3-2 رو در میاریم. اگه ضرایب در بیاد تش معادلمون میشه این. تیمون به دست میاد میشه معادلم که در واقع این که همینه، این ضریب 3-1 و این هم ضریب 3-2. و اگه ازش مشتق بگیرم میتونم از روش نرخ انتقال حرارت رو در بیارم. کیومون بود منفی K در A در
دی تی به دی ایکس مساوی میشه با منفی کیو دات تقسیم بره یه لحظه قسمت اولش که صفر میشه هیچی، منفیش هم به منفی این میره هیچی، کیش هم که با کی اون میره هیچی، دوش هم که با دوی اون میره میشه کیو دات ایکس تقسیم بر ال دو به علاوه ت دوی منهای ت یک تقسیم بر منهای تقسیم بر دو تا ال کلش در ای، اینم یه دونه کی میخواد اگه اشتباه نکنم میشه یه نگاه بکنم اینم درسته، یه منفیشو که ضرب کردیم این ترم اولش که میره این میشه 2x، این با اون میره یه دونه ال دو باقی مونه به علاوه میشه این میشه دو لاره همین در ای. خب ال دو این زیرا دیگه آها راست میگه راست میگه راست میگه راست میگه آره مرسی اینو نداره آره کیو داد ایکس مرسی. خب چیزی که برامون مهمه اینه توی این حالت کیومون متناسب با ایکس میشه، طبیعی هم هست نرخ انتقال حرارتمون به تدریج در راستای ایکس عوض میشه چون ما تولید حرارت داخلی داریم، پس تو چنین وضعیتی دیگه کیو متناسب با اختلاف دما نیست، یه ترم اضافه خواهیم داشت، در نتیجه ما دیگه نمیتونیم از مفهوم مقاومت حرارتی استفاده کنیم. یعنی برای مسئله ای که ما تولید حرارت داخلی داریم حتما باید این معادله حل بشه، حتما باید باندری کاندیشناش جایگزین بشه، توزیع دما به دست بیاد، از روی توزیع دما نرخ انتقال حرارت به دست بیاد، دیگه امکان این که ما از اول یه مقاومت حرارتی بکشیم و بریم جلو دیگه وجود نداره. طبیعتاً این یه ذره کار ما رو سخت میکنه به خاطر اینکه برای تمام باندری کاندیشن های مختلف ما باید این کار رو انجام بدیم، یعنی اون دوتا تی یک و تی دو که عوض میشه و باندری کاندیشن های مختلف قرار میگیره باز ما مجدداً باید این رویه حل رو انجام بدیم. یه حالتی که زیاد پیش میاد اینه که یه طرف این عایق باشه، یعنی مسئله ما اینطوری بشه، حالا جلوتر میبینیم چرا اینو بریم بررسی میکنیم. دو تا حالت، دو تا وضعیت من میتونم این مسئله رو بررسی بکنم. یه حالت اینه که بیایم این معادله رو حل بکنیم، از اول باندری کاندیشن ها رو اعمال بکنیم برسیم به توزیع دما، برسیم به کیو. یه کار راحت تر اینه که همیشه جایی که ما خط تقارن داریم میزان انتقال حرارت صفره، یعنی اگر من یه جایی خط تقارن داشته باشم دقیقا داره این عایق عمل میکنه، چون وقتی ما میگیم تقارن وجود داره یعنی مشتق تو اون نقطه صفره دیگه، درست؟ اگه من این همین رو این طرف اضافه بکنم مسئله رو متقارن کنم، اینم بذارم تی دو، دقیقا تو نقطه وسط ما باید مشتق دماییمون صفر باشه دیگه چون متقارنه، وقتی مشتق دمایی هم صفره یعنی انتقال حرارت نداریم، یعنی این عایقه. در واقع این مسئله دقیقا معادله اینه که ما اینجوری مسئله رو بررسی کنیم. این دوتا دقیقا یکسانن، به همین خاطره که توی این مثال وقتی میخواستیم حل بکنیم این محور رو من گذاشتم وسط که جوابی که به دست میاریم حالا کارمون راحت تر بکنیم. جان دمای دو طرفشون فرق داره با هم؟
چرا، حتما فرق میکنه. من دارم میگم اگر مسئله این بود، این دوتا با هم معادلن. طبیعتا اگر تی یک فرق داشته باشه اصلا متقارن نیست. این توزیع دما میتونه اینجوری باشه، اصلا تقارنی توش وجود نداره، کاملا بستگی به مقادیر تی یک تی دو داره، درست؟ ولی اگر دو طرف یکسان باشه اون وقت متقارنه. پس من میتونم مسئله رو نصف کنم، بگم اینجا عایقه، درست؟ خیلی خوب. پس بنابراین الان میگم هر وقت ما هر مسئله ای سوا این که اصلا مختصاتمون کارتزی هم باشه نباشه، اگه یه خط تقارنی داشته باشیم همه چیز نسبت به اون خط تقارن متقارن میشه دیگه، درست؟ پس دما هم نسبت به این خط تقارن متقارنه، درست؟ پس دقیقا روی خط تقارن مشتق دما باید صفر باشه، درست؟ یعنی باید اینجوری، یعنی ما تغییرات دمایی اینجا نباید تغییر دمایی داشته باشیم دیگه. پس مشتق دماییمون صفره. مشتق دمایی صفر معادل عایقه، درست؟ یعنی در واقع تو خط تقارن حرارت نمیتونه اینوری بره، نمیتونه اینوری بره، معلومه؟ خیلی خوب. چون این همیشه سهمیه. سهمیه چیه؟ بالاست. آره دیگه، برای اینکه ببین، برای خاطر اینکه یه حرارتی این تو تولید میشه، یه بخشش میره این ور، یه بخشش میاد این ور، درست؟ ولی اینکه چقدرش میاد این ور، چقدرش بره اون ور، بستگی به دماها داره، درست؟ البته این به شرطیه که شرایط مرزی ما دما ثابت باشه ها. اگه یه طرف مثلا شرط مرزی من عایق باشه، این اینجوری میشه. فرض کن مثلا اینو من عایق کنم، توزیع دمایمون اینجوری میشه، پیکش میفته دقیقا روی اون نقطه‌ای که عایق شد. خب پس ما به جای اینکه این مسئله رو که برامون کاربردی حل بکنیم، میتونیم این مسئله رو حل بکنیم که قبلا حلش کردیم، کفایت میکنه تی یک و تی دو رو با هم دیگه برابر قرار بدیم. بنابراین همین توزیع دمایی رو در نظر میگیرم، تی یک و تی دو رو با هم برابر قرار میدم. تو این حالت تیمون برابر میشه با کیو دات تقسیم بر دوتا کی ال دو در یک منهای x2 به روی L2 به علاوه T. T چی گذاشتم؟ T2. حالا این میشه توزیع دماییمون، یعنی یه توزیع دمایی کاملا سهمی. طبیعتا از روش میتونیم مقدار Q رو هم به دست بیاریم، پس Q اونم میشه Q dot در A در X. خب پس در نتیجه توی مسائلی که ما تولید حرارت داخلی داریم، ما الزاماً باید این مسیر رو طی بکنیم. در حالت خاص اگر باندر کاندیشنامون دما ثابت باشن، یا به این صورت یکی از باندری کاندیشنامون چیز باشه، شرط مرزی عایق باشه، حل شما از پیش میدونیم چیه. این حالت از نظر کاربردی بیشتر به دردمون میخوره. گفتم چند دقیقه دیگه میبینیم چرا. اعمال کنیم، یکیش میشه این، توی x مساوی با صفر شرط تقارن داریم، یعنی دیه تی به دیه x توی x مساوی با صفر برابر با صفره. شرط مرزی دومون هم که دما ثابته، توی x مساوی با l تیمون مساوی با t2. خب همینجا هم معلومه دیگه، اگه اون شرط مرزی مشتق رو صفر بذارم، این حتما باید صفر بشه دیگه، چون من یه بار ازش مشتق بگیرم این سه یک ازش باقی میمونه، پس سه یکمون باید صفر در بیاد.
مسئله رو میبریم روی مختصات های شعای. برای حالت تولید حرارت داخلی داریم، من فرض میکنم این میلهی که داریم بررسی میکنیم کاملا توپر باشه. تو این حالت ما دیگه مشکلی نداریم، چون داره حرارت داخلش تولید میشه، این حرارت باید یه جوری به بیرون منتقل بشه دیگه. پس ما داخل این میلهی توپر انتقال حرارت خواهیم داشت. آیا ممکنه ما تو خالی هم در نظر بگیریم؟ بله، هیچ مشکلی نداره. ولی چون از نظر عملی میله توپر بیشتر به دردمون میخوره، کجا استفاده میشه؟ جایی که ما الیمنت داریم. همین الیمنت هایی که برای ما حرارت تولید میکنه، در واقع یه سیمه که داره از داخلش جریان الکتریسیته عبور میکنه، برای ما حرارت تولید میکنه. درست؟ این سیمه داغ میشه. من احتیاج دارم، یا حالا میله یا سیم یا هرچی، ما احتیاج داریم توزیع دما داخل اینو بدونیم، برای اینکه بدونیم بیشترین دمایی که داخل این اتفاق میفته چقدره، یا دمای سطح میله چقدره. در چه احتیاج داریم به اینکه توزیع دما داخل یه میله رو بدونیم. لوله کمتر به دست اتفاق میفته، در چه ما تو کلاس بررسی نمی کنیم. باز اینو تاکید میکنم، تمام مسائلی که ما تو بخش اول کلاسمون داریم همش حل مدل دیفرانسیله. در چه ما هم اون مدل دیفرانسیلی که چند دقیقه پیش صحبت کردیم راجع بهش، برای هر باندری کاندیشنی میتونیم اعمال کنیم. بعضیاش بیشتر به دردمون میخوره، تو کلاس سعی میکنیم بیشتر راجع به اونا صحبت بکنیم. مثلا زمانی که تولید حرارت داخلی نداریم، لوله معمولا به دردمون میخوره، مثل همین انتقال حرارتی که از انواع اقسام لوله هایی که داریم استفاده میکنیم اتفاق میفته. وقتی تولید حرارت داخلی داریم، میله بیشتر به دردمون میخوره، گفتم مثل تولید حرارتی که داخل همین المنت ها وجود داره. خب معادلمون به این صورت در میاد. یه ترم تولید بهش اضافه میشه، اگه ازش دو بار مشتق بگیرم و در نتیجه این میشه کل معادله ای که خواهیم داشت. باز میبینیم یه ترم مرتبه دوم بهش اضافه میشه، در نتیجه مجددن ما توزیعمون خطی نیست، در نتیجه بازم نمیتونیم مقاومت حرارتی براش تعریف بکنیم. یعنی باز روی این قضیه تاکید میکنم، وقتی تولید حرارتی داخلی داریم دیگه عملا مفهوم مقاومت حرارتی حذف میشه. خب برای شرایط مرزی یه دونه شرط مرزی داریم رو سطح. شرط مرزی دوممون میشه تو این نقطه مرکزیمون. به دو صورت میتونیم شرط مرزی دوم رو اعمال کنیم، یکیش فیزیکیه، یکیش ریاضیاتیه. از نظر ریاضیاتی، چون این وسط جاییه که ما تقارن داریم تو مسئلمون، در نتیجه مشتقمون باید صفر باشه. یعنی در واقع توی R مساوی با صفر دیتی به دی آرمون حتما صفره، چون مسئله متقارنه. این میشه ریاضیاتیمون. چند دقیقه پیش گفتم یه جا این چیز زیاد به دردمون میخوره، مسئله ای که تقارن داره زیاد به دردمون میخوره اینجاست.
دوم فیزیکیه. ما میدونیم که دما داخل این استوانه نمیتونه که بی نهایت بشه. در چه اگه من آ رو بذارم صفر، این که صفر هیچی، این ترم میره به سمت بی نهایت که از نظر فیزیکی بیمعنیه. چه از این باندری کاندیشن، چه از اون حس فیزیکی که ما داریم، نهایتاً سه یکمون برابر صفر میشه. مشتق رو اعمال کنیم صفره، فیزیکی هم که مشخصه ضریب الن حتما باید صفر باشه. شرط مرزی دوممون هم که اعمال بکنیم، تهش توزیع دماییمون اینجوری به دست میاد. توزیع دمایی مسئله مون طبعا برای هر باندری کاندیشن دیگه ای میتونیم این بحث رو تکرار بکنیم، توزیع دماییمون رو به دست بیاریم. در مورد استوانه باز از نظر کاربردی این بیشترین کاربرد برای ما داره. و به طور مشابه برای مختصات کروی میتونیم مسئله رو تکرار کنیم. چون توضیحاتش دقیقاً مثل مختصات استوانه‌ایه، من فقط جواب نهایی رو می‌نویسم. عملاً مختصات شعاعی تقریباً عین هم دیگه است. معادله‌ای که باید حل بکنیم این میشه. و جواب نهاییمون میشه این. دوباره دو تا باندری کاندیشن، یکیش دما ثابت، یکیش تقارن در مرکز یا بی نهایت نشدن دما. این هم میشه توزیع دماییمون در این حالت. جان آره مشکلی نداره، مسئله که حل بشه دیگه مسئله میتونست. پس جمع‌بندی تمام چیزایی که توی کاندکشن یه بعدی تا الان گفتیم، اگه استدی استیت بود یه بعدی بود، اگه تولید حرارت داخلی نداشتیم کیومون در نتیجه ثابت بود و ما میتونستیم مقاومت حرارتی تعریف بکنیم، اگه تولید حرارتی داشته باشیم کیومون ثابت نیست پس نمیتونیم مقاومت حرارتی تعیین کنیم، پس باید حتما توزیع دمامون رو به دست بیاریم. از این بخش تیهیتون به طور کامل براتون مسئله حل میکنه. ما چون یک کمی درس عقبه، من بعضی از قسمت‌ها رو ناچارم کمتر مثال حل بکنم. اون قسمت‌هایی که مهمتره مثال حل میکنیم، بقیه رو میسپارم به عهده جلسه حل تمرین. سراغ جان جان بچه ها لطفا حواسا اینجا باشه. جان بله در عمل با من ثابته در بعد حجم
نه، میتونه ثابت نباشه. خب اگه ثابت نباشه هم کلیت قضیه فرق نمیکنه. ما یه معادله دیفرانسیلی داریم که یک ترم تابعیت x داره، باز مسئله قابل حله. فقط لازمش اینه که ما کیو دات نسبت به x رو فانکشنش رو داشته باشیم. یه مسئله که در عمل دوستان هست، اون رو چجوریه؟ ببین نمیتونیم بگیم تولید حرارت حتما. ببین مثلا فرض کن اگر شما یه پیل سوختی دارید، خب همین مثلا پیلای راکتورا، خب که توش واکنش انجام میشه شروع میکنه به حرارت تولید شدن، درست؟ این حرارت از یه جایی شروع میشه، یعنی اون تولید حرارت از یه جایی شروع میشه، یا مثلا شما احتراق دارید، درست؟ به تدریج به جاهای دیگه سرایت میکنه. دانچه نه نمیتونیم بگیم کاملا ثابته. خب یه ذره بستگی داره به مسئلهتون. میگم مثلا برای یه مسئله مثل المنت حرارتی، آره فرض ثابت بودن فرض درستیه، درست؟ ولی برای یه مسئله مثل احتراق یه چیز، یه میله سوختی، نه فرض درستی نیست دیگه. جان چرا؟ بازم کره است دیگه، یه کره توپره. خب درسته، بعد آریف رو بخوام صفر بذاریم سی یک به دست نمیاد. نه دیگه مشتق داری میگیری میشه سی یک چی شد؟ آها یه لحظه دستا. خب چرا دیگه بس سی یک باید صفر باشه؟ اتفاقا دقیقا در میاد دیگه، درست؟ فیزیکیش هم همینه، سی یک باید صفر باشه دیگه، درست؟ یعنی تنها حالتش میگه که سی یک باید صفر باشه. خب اینجا مسائلی که ما راجع بهش صحبت کردیم مسائلی بودن که ما بهشون میگفتیم مسئله یک بودی. صحبت کردیم که ما خیلی وقتا ممکنه مسئله کاملا یک بودی نداشته باشیم، مثل اون چیزی که از در و دیوار اتفاق میفته، ولی میایم قسمتایی که انتقال حرارت غیر یک بودی میشه رو حذف میکنیم و بعد اینو فرض میکنیم یک بودیه. تو چنین حالتی از نظر فیزیکی من اگر اینو یک بودی فرض بکنم چیزی نقض نمیشه. خب یعنی فرض کنید این دیوار این اتاق رو اگه من فرض کنم این دور تا دورها وجود نداره، یه تیکه دیوار رو جدا بکنم و فرض کنم انتقال حرارت داره توش یه بودی اتفاق میفته، فیزیکی نقض نمیشه. قبوله؟ خب حالا یه همچین مسئله ای رو در نظر بگیریم. فرض کنیم یه مخروط داریم، فعلا کاری به کاربردش نداشته باشیم، بعدا راجع به کاربردش صحبت میکنیم. فرض کنید یه مخروط داریم، دور تا دور این رو هم ورداشتیم عایق کردیم، این هم راستای x، این هم دماش رو میگیرم t1، این هم دماش رو میگیرم. قبول؟ توجه داشته باشیم مختصات استوانه ای نیست، چون انتقال حرارتمون در راستای کارتزیان داره اتفاق میفته، درست؟ خب این مسئله رو من میتونم یک بودی فرضش بکنم یا نمیتونم؟ یعنی میتونم بگم انتقال حرارت فقط در راستای x اتفاق میفته یا نمیتونم؟ خب نظر دیگه اینجوری بگم، فرض کنیم این یک بودیه، درست؟ اگه یک بودی باشه و من معادله انتقال حرارت یک بودی رو حل بکنم، به این معنیه که توزیع دمامون داخل این خطیه. به نظرتون آیا خطی هست یا نیست؟ چرا نیست؟ خب آفرین. ببینید اگر من فرض کنم این مسئله یک بودیه و بیام از اون معادله دی دوی تی به دی ایکس و از معادله انرژی مسئله یه بودی مسئله رو حل بکنم، به این معنیه که شار حرارتی در راستای ایکس ثابته، درسته؟ توزیع دماییمون خطی بود دیگه، توزیع دمایی خطی یعنی شار ثابت، ولی شار ثابت نیست چون به تدریج مقطعمون داره عوض میشه. یعنی نرخ انتقال حرارتمون ثابته، چون سطح مقطعمون تغییر میکنه حتما شار حرارتیمون عوض میشه. پس چنین مسئله امکان نداره، از نظر فیزیکی امکان نداره. من خودم بکشم هر جوری هم اینو بخوام باهاش کلنجار برم، از نظر فیزیکی امکان نداره این مسئله بتونه یه بودی باشه. اون دیواری که قبلا راجع بهش مثال می‌زدیم، اگه دور تا دورش رو حذف می‌کردم فیزیکی امکان پذیر بود، دو تا صفحه است که داره حرارت ازش منتقل میشه، ولی چنین مسئله اصلا از نظر فیزیکی برام امکان پذیر
نیست که بتونم مسئله رو یک بعدی حل بکنم. قبول؟ یعنی در واقع چنین مسئله از نظر فیزیکی هم در این راستا هر دماش تغییر میکنه، هم تو این راستا دماش تغییر میکنه و انتقال حرارتمونم در واقع اون یادتونه دیگه شار بردار بود، برداران شار اینجوریه. پس در راستای X فقط نیست. خب منتها اگه این مسئله رو بخوام من دو بعدی حل بکنم پوستم کنده میشه. حالا برسیم به دو بعدی میبینید بسیار کار سختیه، تهش هم یه جواب درست درمونی هم در نمیاد، یه سری سلوشنی در میاد که اصلا از توش نمیشه عدد در بود. خب در نتیجه برای بعضی از مسائل به کاربردش میرسیم، برای بعضی از مسائل ما ترجیح میدیم یه کلکی به این بزنیم. کاری که میکنیم اینه، میگیم من فرضم اینه که تغییرات دمایی در راستای X برای مهمتر از تغییرات دمایی در راستای R باشه. یعنی وقتی میخوام دما داخل این رو بررسی بکنم میتونم تقریبا فرض بکنم که من متوسط دما رو تو هر مقطع احتیاج دارم. یعنی نمیخوام دقیقا بدونم ایکس اینجا دماهای تو این راستا چیه، میخوام ببینم متوسط دما در راستای ایکس چجوری تغییر میکنه. اگر فقط متوسط دما برام مطرح باشه، حالا متوسط دما دیگه فقط در راستای ایکس داره عوض میشه. به چنین مسائلی اصطلاحا میگیم مسئله شبه یک بعدی. مسئله شبه یک بعدی یعنی مسئله ای که از نظر فیزیکی امکان پذیر نیست که یک بعدی باشه، ولی من میام در یکی از جهتها متوسط گیری میکنم. یعنی مثلا به جای اینکه بگم دمام هم تابع x هم تابع r، میگم متوسط دما فقط تابعی از x. معلومه؟ خب اون خطاش به مراتب بیشتر از اینه که ما داریم الان صحبت میکنیم. خب طبیعتاً مسئله‌ای که یعنی صحبتی که شما میکنید کاملاً بستگی داره به این که این عدم یکسان بودن مساحت چقدر زیاده. آیا مثلا این دوتا 10% با هم اختلاف دارن یا نه اصلا این از اینجا میرسه به یه حالت نکتیز. خب اون روشی که شما میگید یه روشه، منتها این جلوتر هم میبینیم این کاملا یه مسئله قابل حله. خب خطاش نسبت به خطای اون متدی که شما میگید پایین تر، چون یه لحظه، چون ممکنه بعضی وقتا این به این راحتی هم نباشه. مثلا فرض کنید این شکلی باشه. حالا ما اینو چجوری متوسط بگیریم؟ متوسط حسابی بگیم. اگر خطی باشه صحبت شما باز منطقی تره، ولی اگه تغییرات خطی نباشه نمیدونیم واقعا خب متوسط اینو چقدر بگیریم. جان که دما تو شما تغییر میکنه من نفهمیدم چرا هر جوری هستش این شارا که دارم نزدیکتر باز در جهت ایکس باشه. به هر حال در جهت وای بذار من یه بار دیگه اینو بگیرم. صحبت کردیم که تو این حالت من نمیتونم بگم انتقال حرارت فقط در راستای X اتفاق میفته، درست؟ حتما ما در راستای R هم انتقال حرارت داریم، درست؟ تا اینجا چه قبوله؟ خب اگه در راستای R انتقال حرارت داشته باشیم حتما گرادیان دما داریم که انتقال حرارت داریم. بدون گرادیان دما که نمیتونیم انتقال حرارت داشته باشیم. در واقع اینجوریه، حرارت از اینجا اینطوری منتقل میشه، از اینجا هم اینطوری منتقل میشه، از اینجا هم اینجوری منتقل میشه و بقیهش. خب فقط در راستای X نیست، زاویه داره. قبول؟ پس میشه راستای R، یعنی یه تصویری داره رو راستای R، درست؟ معلومه؟ الان در راستای X داره به هم دیگه به قول شما نزدیک میشه. خب ولی بالاخره این ناشی از جهت R دیگه، ناشی از جهت R داره. مثلا حالا رسی که دارم میگه که تأثیرشو فقط تو جهت X میذاره، یعنی این شارا بالاخره مثلا توی سری نقاط ثابت تنگیها به هم دیگه نزدیک میشن. خب ما هر جا مقطع بزنیم مثلا تو کل مقطع
فاصله شعار تو مقطع اولیه ثابته، بعد میاد یکم جلوتر چون اینا به هم نزدیک شدن تو قسمت ایکسه که دما تغییر کرده، نه تو قسمت آرش. نه دیگه ببینید، اگر حرارت قراره در این راست، ببین این الان اگه من اینو بگیرم، خب فرض کنیم شعار بگیرم، شعار برداره دیگه، پس یه تصویر در راسته X داره، یه تصویر در راسته R داره، قبوله؟ خب اگه در راسته R تصویر داشته باشه باید گرادیان دما داشته باشم تا این اتفاق بتونه بیفته دیگه. یعنی به قول شما این نزدیک شدنه ناشی از انتقال حرارت در راسته R، قبول؟ طبیعتاً هم هر چقدر این تغییر مقطع بیشتر باشه، این در راسته R بودن هم شدیدتر میشه. خب بچه ها معلومه تا اینجا؟ خیلی خب، من اینم بگم و بقیهش به اون جلسه بگم. پس مسئله سودو وان دایمنشنال مسئله ایه که ما از نظر فیزیکی نمیتونیم یه بعدی در نظرش بگیریم، ولی برای اینکه اهمیت تغییرات دمامون توی یه جهت بیشتره میام تو جهت دیگه متوسط میگیرم. ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که چون دارم تو جهت دیگه متوسط میگیرم، دیگه نمیتونم از معادله انرژی اولیه‌ام استفاده کنم. برای هر مسئله‌ای باید معادله‌ش رو دوباره درایو کنم. ما قبلاً یه معادله دیفرانسیل داشتیم برای t بر حسب x و y و غیره. الان من دارم تو یه راستا متوسط گیری میکنم، پس دیگه نمیتونم معادله دیفرانسیل اولم رو حل بکنم. باید یه معادله دیفرانسیل جدید برای هر مسئله‌ای به دست بیاریم. پس در مسائل شبه یک بعدی ما مسئله رو یک بعدی فرض میکنیم، ولی چون در راستای دیگه داریم اوریج گیری میکنیم، باید دوباره معادله دیفرانسیل براش به دست بیاریم. خب باشه، بقیهش جلسه آیند. سوالی نیست؟ فقط بچه لطفا چند لحظه باشید که بزرگیات رو بکنم ببینم کی به کیه.